دوستان عزیز، به میدون بهارستان تهران اومدیم. ما الان در محوطه مرکزی میدون بهارستان هستیم و بریم اطراف میدون بهارستان تهران رو ببینیم، بعد بریم مراکز خرید حومه میدون بهارستان رو با هم دیگه ببینیم. همچنین میدون بهارستان هست، روبرو هم که ببینید ساختمان مجلس شورای ملی که این همون ساختمانیه که تو دوره محمد علی شاه به توپ بسته شد. همین ساختمانی که روبرو داریم میبینید، ساختمان مجلس شورای ملی که در دوره محمد علی شاه قاجار این ساختمان در میدون بهارستان به توپ بسته شد. خب بریم مراکز خرید اطراف میدون بهارستان رو ببینیم. میدون بهارستان اینجا هم مثل سپهسالار یکی از مراکز عمومی خرید کفش مردونه هست. بیشتر سپهسالار کفش‌های زمینه و بهارستان کفش‌های مردونه. کفشای بچه بینه تک سایز بودن 150,000 تومان که میشه بودن $5.
دلار فکر میکنم. کتونی ها دوربر کتونی مردونه 500,000 تومان. اما اینجا ما کفشای مردونی 300,000 تومانی هم داریم که حدوداً 10 دلار میشه. اینجا قیمت ها حدوداً 500,000 تومان. کفشای مردونه یعنی از 500,000 تومان به بالا هست. بودن از 16-17 دلار به بالا. طبعا دیگه گفتیم 300,000 تومانی هم بود، یعنی در واقع از 10 تا 16-17 دلار. کفشا بودن 250,000 تومان، یعنی کفشایی 250,000 تومان بودن 8 دلار، 8 دلار. بازم اینجا 250,000 تومان بودن 8 دلار. ببینید که همه جوره قیمت هست، از 250,000 تومان حدوداً تا 500,000 تومان، یعنی از 8 تا 16-17 دلار کفشای مردونه. ببینید که یه مقدار کفشای مردونه قیمتش از قیمت کفشای زنونه بالاتر هست. اینجا عمده کفشا همشون 250,000 تومان، یعنی 8 دلار. این هم 250,000 تومان، 8 دلار. خب اون خیابون روبرو دوستان به سمت میدون شهدا یا ژاله میره. میدون شهدا یا ژاله که خیابون روبرو به سمت همون میدون ژاله و خیابون 17 شهریور. ما داریم به سمت الان چهارراه سرچشمه در شهر تهران میریم. این راستا هم دیگه میبینید بیشتر کفش فروشی هست. الان پایین تر که بریم دیگه ماهی فروشی تا چهارراه سرچشمه بریم و دیگه میتونم بگم تور خودمون رو به پایان برسونیم. بریم اون سمت خیابون که بیشتر ماهی فروشی هایی هستن که به سمت چهارراه سرچشمه. این هم خیابون در واقع مسجد سپهسالار تهران. ما بریم اون سمت خیابون اگر تصادف نکنیم. داریم به چهارراه سرچشمه نزدیک میشیم. منتها ماهیه رو قیمت نزنن. حدوداً ماهی قزل‌آلا ایران الان حدود 80,000 تومان قیمتش. یه چیزی حدود کیلویی 2
$3 از $3 کمتر. یه $1. خب اینم ماه فروشی های چهارراه سرچشمه. یه نمونه دیگه ماه فروشی اینجا که ماهی تیلاپیا که یه نوع ماهی ارزونه رو برای فروش گذاشتن. اون سمت هم دیگه به سمت چهارراه سرچشمه میره. اون قسمت حالا بخوایم بریم اون خیابون اون طرف هم ببینیم، به سمت چهارراه سرچشمه میره. اونجا بیشتر مرکز رینگ و اشنای اسپورت، بیشتر اینجا مرکز رینگ و لاستیک هست. بریم ببینیم اینجا هم که به سمت خیابون چراغ‌بار مرکز رینگ و لاستیک تهران. در اینجا ما دیگه داریم به سمت چهارراه سرچشمه و خیابون چراغ‌بار. ببینید اینجا دیگه مرکز رینگ و لاستیک هست. خب ما دیگه به خیابون چراغ‌برق رسیدیم. اینجا خیابون چراغ‌برق تهرانه. از چهارراه سرچشمه تا میدون توپخانه که بهش میگن خیابون چراغ‌برق. همچنین این خیابون چراغ‌برقه. بعد از انقلاب اسم خیابون رو گذاشتن خیابون امیرکبیر، اما هنوز مردم شهر تهران بهش میگن خیابون چراغ‌برق. به اینجا هم چراغ‌برق میگن چون که اولین چراغ‌های روشنایی شهر تهران تو این خیابون بوده. این خیابون هم به سمت میدون توپخانه میره. پس خیابون چراغ‌برق هست که الان یعنی رو نقشه و بعد از انقلاب اسمش شده خیابون امیرکبیر. خب ما در این خیابونی هم که از پایین ماشینا دارن میان شما میبینید خیابون پامنار هست. اینجا یعنی دقیقاً خیابون پامنار. نه این هم خیابون پامنار. یه نکته که من بگم اینه که نقطه‌ای که الان ما هستیم یعنی در تقاطع خیابون چراغ‌برق و خیابون پامنار، اینجا در واقع دروازه شمرون قدیم تهران بوده. یعنی یکی از دروازه‌های تهران دقیقاً در این نقطه قرار داشته. دروازه شمرون تهران دقیقاً در این نقطه بوده و دروازه‌ای که در دوره شاه طهماسب صفوی بود. خب ما تورمون رو تو همین قسمت خیابون پامنار به پایان میرسونیم، چون خیابون پامنار هم دیگه حالت تعطیل شده داره و تورمون رو ادامه نمیدیم.